اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم را اگر کسی با شما بحث میکند خیر است بگو روایات را من بیاورم تو بیاوری، نه به قرآن رجوع بکنیم ببینیم رب العالمین درباره اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میگوید. ورق قرآن را، جز قرآن را و سوره قرآن عظیم الشان را بررسی بکنید، ببینید قرآن آینه از صفات اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم و ذکر خیرشان هست. اما چه خصوصیات اصحاب کرام داشتن که آنان را رب العالمین به این جایگاه بلند رسان؟ اول ایمان و عقیده کامل به وعده های الله متعال و رسولش. چیزی که رب العالمین برای ایشان می گفت که شما کامیاب می شوید، از دشمن نترسید، از خدا بترسید، اگر کشته بشوید شهید می شوید، با ایمان کامل در میدان استاد می شدن. قرآن تعریف می کند. امروز می خواهم کل زندگی اصحاب را از زبان قرآن ما و شما بشنویم. قرآن می فرماد ولما رأى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا و تسلیما. زمانی که اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمن را دیدن، دشمن بسیار قوی، مسلمانان 3000 نفر، مشرکین 30,000 نفر بودن، مردم آمدن که دشمن جمع شده است، نیروی بزرگی آمده است. مسلمانان چی گفتن؟ قالوا هذا ما وعدنا الله و رسوله، این آن چیزی است که الله و رسول به ما وعده داده است. و صدق الله و رسوله، الله و رسولش راست گفتن. و ما زادهم الا ایمانا و تسلیما، بغیر از ایمان و تسلیم در مقابل امر الله هیچ ترس و واهمه در وجودشان نآمد. الذين اذا قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم کسانی بودند که زمانی که کسی آمد برایشان گفت که نیروی بزرگ دشمن جمع شده است، میخواهد علیه شما حمله بکند، دشمن بسیار قوی هست، فزادهم ایمانا، ایمانشان قوی شد. و قالوا حسبنا الله و نعم الوکیل، گفتن الله ما را کافی هست. دشمن اگر قوی است نگهبان قوی تر است، الله قوی تر است، الله ما را کافی هست. ایمان قوی و یقین به وعده های الله و رسولش. حضرت عبدالله ابن حذافه سهمی رضی الله تعالی عنه در زمان امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه در دست رومی ها اسیر شد. پادشاه روم که خبر بود که از ایمان اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر شده بود، شنیده بود، گفت ببینم این را آزمایش بکنم. برایش گفت که اگر تو مسیحی بشوی، اسلام را ترک بکنی، من حاضرم قسمتی از پادشاهی خود را به شما بدهم. فرمود اگر تمام دنیا و ما فیها را به من بدهی، من ایمان به رسول الله صلی الله علیه وسلم را ترک نمی کنم. بعد او را آزمایش دیگری کرد، او را به سر چوبه دار بلند کرد و به افراد خود گفت به جان خودش تیر نزنید، دور و برش تیر بزنید. او را به دار بالا کردند و تیر زدند، صدا کردند که اگر ترک بکنی دین اسلام را، ما تو را نمی کشیم و بازم در پادشاهی تو را شریک می کنیم. فرمود هرگز، من که در همین جا قرار دارم حاضر نمی باشم که قبول بکنم خاری به پای رسول الله صلی الله علیه وسلم برود، یک چوب خاری به پای رسول الله صلی الله علیه وسلم برود. ابداً. او را پایین کردن. این بار 2 نفر از نزدیکانش را آوردن، در دیگ جوش یکی را انداختن و گوشتای او را داغ کردن، جوش دادن، آوردن گفتن تو را مثل همی آدم در دیگ جوش میدهیم، یا برگرد از دین اسلام. حضرت عبدالله ابن حذافه رضی الله تعالی عنه شروع به گریستن کرد
بعد پادشاه گفت پس نرم شده است، میخواهد تسلیم بشود. فرمود نه، من از این خاطر تشویش دارم که ای وای که من یک جان دارم فدای رسول الله صلی الله علیه وسلم میکنم، به خدا قسم از دل گریه میکنم ای کاش چندین جان میداشتم و من را بارها و بارها در دیگ به خاطر اسلام جوش میدادید و در راه الله قربان میشدم، ولی یک جان دارم که جان من قربان بشود، یک جان کم است، به این خاطر گریه میکنم. پادشاه تعجب کرد این چه ایمانی است، تا آخر تسلیم نشد. بعد فرمود، پادشاه گفت که پیشانی من را ببوس. گفت که نه. بعد گفت اگر ببوسی اصحاب را همه را آزاد میکنم. به خاطر حفظ جان دیگران پیشانیش را بوسید. زمانی که مدینه منوره آمد، عمر رضی الله تعالی عنه او را با آغوش گرفت که تو چه ایمانی داشتی. به صحابی کرام فرمود همگی بیایید پیشانی عبدالله ابن حذافه را ببوسید. الگو نمونه ایمان بودن اصحاب کرام رضی الله تعالی عنهم.